2 ماه پیش در چند روزی من هاوایی بودم. این تصویر الان ببینین. حدود زمان قاجار، ابتدا دوره قاجار کشف شد این جزیره. تو این جزیره که من بودم از موضوعی با خبر شدم که خیلی منو به فکر برد و ناراحتم کرد و اینو براتون اینجا میخوام تعریف کنم. اگه ناراحت شدین تقصیر خودتون که اینجا نشستین، ولی فکر کردم این رو خوبه که بشنوین. یه پدیده‌ای هست در نجوم خیلی مهمه. پدیده‌های آسمانی همش مهمه. این یکی در اون دورانی که تلسکوپ‌ها هنوز کوچک بودن اهمیت خیلی بیشتری داشت. ما هنوز نمیدونستیم ابعاد منظومه شمسی چقدره. مثلا فاصله زمین تا خورشید. وقتی سیاره زهره بین ما و خورشید قرار میگیره بهش میگیم گذر زهره. بهترین موقعیت برای اینکه بتونیم رصد بکنیم که اندازه‌گیری کنیم فاصله ما تا خورشید چقدره. درست 140 سال پیش دوره‌ای که ناصرالدین شاه حکومت میکرد در ایران، این امکان فراهم شد برای منجمین. و بعد 2 گروه از اروپا، یه گروه میبینین از انگلیس به سمت هاوایی رفتن، 2 گروه از آلمان به سمت ایران. گروهی که به ایران آمدن 2 گروه، یکیشون اصفهان رفت برای رصد، یکیشون در دارالخلافه قاجار ناصرالدین شاه تهران. گروه انگلیسی که به هاوایی رفت تقریبا 1 سال یا 8 ماه زودتر به هاوایی رسید و شروع کرد صحبت کردن با بومیان هاوایی. پادشاه اون زمان کالاکوا که تازه 100 سال بود کشف شده این جزیره، با این گروه شروع به صحبت میکنه و میبینیم که چی میگه. میگه ما خوشحالیم که یک امکانی به ما به دست آمده که کمک بکنیم به این رویداد نجومی قرن اخیر که قرن 18 حدود 140 سال پیش بوده. و بعدم میگه که ما دلمون میخواد که سهمی داشته باشیم در این واقعی مهم و در این مأموریت ویژه‌ای که کشورهای پیشرفته یا کشورهای با فرهنگ اینها شروع کردن. این کلماتی که ریزیست که به کار میبره در مورد اروپاییان که رفتن برای این کشف. ولی همزمان این گروه میان به ایران، کشور باستانی ما 3000 سال تاریخ، در مقابل با اون بومیان هاوایی، و مواجه میشن با پادشاه ایران زمین در دارالخلافه ایران که ما یک منجم معروفی داشتیم اون زمان به اسم محمود خان قمی که در فرانسه تحصیل کرده بود، نجوم مدرن رو میشناخت، تلسکوپ میشناخت و قبل از اینکه این گروه به ایران بیان خودش اینها دعوت کرده بود. مدت‌ها سعی میکرد به ناصرالدین شاه بگه که ایران احتیاج داره که رصدخانه ملی. حالا مقایسه کنیم که ناصرالدین شاه چه واکنشی نشون میده و قبل از اینکه این رو بگم ببینیم که یادآوری کنم که این کالاکوا پادشاه بومیان چه استقبالی از این قضیه کرد و چه فرهنگی از خودش نشون داد که میخواست استفاده کنه از این موقعیت و سهمی در این فرهنگ دنیا داشته باشه. و اما ناصرالدین شاه قاجار ما به محمود خان قمی میگه که مشاور الملک، شما تازه از فرنگ برگشته اید، جوانید و خام و دماغتان هوای بلاد اجنبی دارد. دقت کنین، از بلاد اجنبی صحبت می‌کنه، از اروپا، نه از کشورهای پیشرفته روشنفکر و اینها. و صحبت از این که چه هزینه‌ای باید بکنه، آخر سر میگه به اصطلاح جوان، مشاور الملک، ما برای هوا پول نداریم. اسراف این کار هزینه کردن برای علم، برای تفکر، برای نجوم که اون موقع سرآمد علم دنیا بود در این جهت‌ها، این رو اسراف میدونست، برخلاف پادشاه بومیان که انتظار داشت حتی کمکی بتونه به اونها بکنه. این 140 سال پیش بود. از اون 140 سال پیش مدت‌ها گذشته. 30 سال پیش اوایل انقلاب خیلی سعی کردیم که بریم به این سمت ایران یک رصدخانه ملی داشته باشه. من اینو فقط اضافه کنم که کالاکوا باعث شد که اولین رصدخانه در هاوایی نصب بشه با تلسکوپ‌هایی که انگلیسی‌ها بردن اونجا و این آثارش هنوز در هاوایی هست. 30 سال پیش شروع کردیم. 18 سال پیش در شورای پژوهش علمی کشور تصویب شد پروژه یا طرح کلان رصدخانه ملی ایران. 12 سال پیش در دولت، هیئت دولت جمهوری اسلامی ایران، این طرح به تصویب رسید در عالی‌ترین سطحش. اتفاق باز نیفتاد. 8 سال پیش به توصیه رهبری اولین
اعتبار به این طرح داده شد. تو این مدت ما تونستیم تیمی آماده کنیم از میون 600 نفر مهندسان زبده ایران که اینا تلسکوپ سازی یاد گرفتن، آموزش دیدن، طراحی تلسکوپ میکنن با تمام جزئیاتش، مکانیکش، الکترونیکش، کنترلش و اپتیکش. تو این مدت یاد گرفتیم چطور یک آینه بزرگ نجومی رو بتونیم تست بکنیم که این کارو کردیم در سال گذشته. تو این مدت مدیریت طرح‌های کلان کشور یاد گرفتیم. اما هنوز نمیدونیم که این تلسکوپ ساخته بشه نورگیری بکنیم. بعد از 140 سال هنوز نمیدونیم بفهمیم چرا باید برای هوا، برای علم، برای تفکر بشر هزینه کرد. اون چی که منو در هوای ناراحت کرد اینه که به نظر میاد ما با زمان ناصرشاه فرقی نکردیم. هنوز کار هزینه کردن برای هوا، برای تفکر و برای علم رو اسراف میدونیم. همه ما ایرانی اینجور فکر میکنیم. شما همینجور فکر میکنین. لابد خود من همینجور فکر میکنم. نمیدونیم چرا. کی ممکنه یه اتفاقی بیفته که ما ایرانی‌ها دست کم بپذیریم شبیه کالاکوا، پاچه هوایی‌های بومی اونجا، که مشارکت در تولید علم، تولید فرهنگ مدرن دنیا افتخاره، اسراف نیست. مثل هوایی است که باید تنفس کنیم. طرز فکر علمی یاد گرفتن، کمک کردن، کمک میکنه به ما، درست مثل هوا که ما استنشاق میکنیم. پس باید یاد بگیریم که برای هوا هزینه بکنیم. کی؟ شما تعیین کنیم. به نظر میسه تا 50 سال دیگه ما هنوز شبیه همون ناصرشاه فکر میکنیم و این خیلی بده. خداحافظ.